حالا شده یه فایل اکسل پر از عدد و داده داشته باشین و بخواین یه گزارش تهیه کنین اما بین سطر و ستون‌ها سردرگم بشین. توی این ویدیو یاد میگیرین به کمک پیوت تیبل بدون نیاز به فرمول نویسی و فقط با چند تا کلیک داده هاتون رو تحلیل کنین و یه گزارش درست و حسابی تهیه کنین. دوستان خوبم سلام. من لورای نژاد هستم، مؤسس و مدرس آموزشگاه دانش پیشه. توی این ویدیو قراره که با هم پیوت تیبل رو یاد بگیریم تا بتونیم داده ها رو بدون نیاز به فرمول نویسی خیلی راحت تحلیل کنیم، خلاصه کنیم و یک گزارش از اون داده ها تهیه کنیم. بریم و با هم شروع کنیم. همونطور که میبینید یک سری اطلاعات توی این فایل اکسل من آماده کردم و اگر بخوایم این اطلاعات رو خلاصه بکنیم یا یک سری پرسشی رو پاسخ بدیم یه مقدار کار سختی هست. فرض کنید که ما بخوایم بدونیم که یکی از کارمندان فروشمون در مجموع چقدر فروش داشته. خب پیدا کردن اسم ایشون از بین این اسامی و دونه دونه جمع کردن میزان فروششون زمان بر هست. یا فرض کنید که کار سخت‌تر باشه، یعنی بخوایم بدونیم اون کارمند فروش در منطقه 1 در مجموع چقدر فروش داشته. یعنی علاوه بر اینکه اسمشون رو پیدا می‌کنیم باید منطقه رو هم چک بکنیم و بعد میزان فروش رو جمع بکنیم. خب به صورت دستی واقعا کار زمانبری هستش. اما بیایم ببینیم که به کمک پیوت تیبل چطوری میتونیم این داده ها رو خیلی راحت خلاصه کنیم. من پیشنهاد میکنم بهتون که اول قبل از اینکه پیوت تیبلتون رو تشکیل بدین داده هاتون رو تبدیل کنید به جدول ساختار یافته یا جدول اکسل. ما تو ویدیو شماره 8 در مورد روش های ساخت جدول صحبت کردیم. برای ساخت جدول میتونید بیاین سربرگ اینسرت از پنل تیبلز گزینه تیبل رو انتخاب بکنید. یک روش دیگه همینه که همینطور که روی یکی از سلولاتون ایستادین کنترل و تی رو همزمان فشار بدید. این پنجره‌ای که باز میشه محدودمون رو نشون میده که انتخاب شده و معمولا هم درست انتخاب میشه. و این تیک مای تیبل هست هدرز رو هم حتما میزنیم چون جدول ما تیتر داره. اوکی میکنیم. الان یک جدول برای ما ایجاد شد. یک زبانه به اسم تیبل دیزاین هم اضافه شد. اسم این جدول تیبل وان هست. همینطور که میبینید توی سربرگ تیبل دیزاین تو قسمت پراپرتیز اسم جدول رو نوشته. اگر دوست داشته باشید اسم دیگه‌ای به این جدول اعمال بکنید همینجا میتونید تایپش کنید. یکم که پیش بریم توضیح میدم که چرا اول تبدیلش کردیم به جدول. این کار اجباری نیست، یعنی شما میتونید با همون محدوده معمولی هم با همون جدولی که به صورت دستی کشیدید هم پیوت تیبلتون رو ایجاد کنید. ولی وقتی که تبدیل میکنید به جدول یه سری مزیت‌هایی برای ما داره که جلوتر باهاش آشنا میشید. خب بعد از اینکه تبدیل کردیم به جدول دوباره برمیگردیم به سربرگ اینسرت و توی پنل تیبلز اولین گزینه پیوت تیبل هستش که این رو کلیک میکنیم. یک پنجره باز میشه. قسمت اول نوشته تیبل یا رنج. تیبل یعنی همین جدولی که الان ساختیم، رنج هم یعنی همون جدول های دستی، همون محدوده هایی که به صورت دستی جدول میکشیم. اگر که به صورت رنج باشه یعنی محدوده، اینجا آدرسش رو نشون میده، مثلا میگه از A1 تا F50. ولی چون ما این رو تبدیل کردیم به جدول اینجا داره اسم جدول رو نشون میده تیبل وان. حالا اگر که این رو من کنسل بکنم به سربرگ تیبل دیزاین برگردم و اسم جدول رو تغییر بدم، فرض کنید که این جدول فروش هست، پس من اسمش رو میذارم سیلز. اینتر میزنم. این جدول الان اسمش سیلز گذاشته شد و حالا دوباره میرم اینسرت و پیوت تیبل رو کلیک میکنم. چون من روی این جدول کلیک کردم و پیوت تیبل رو انتخاب کردم اینجا خود به خود جدول انتخاب میشه و اسمش دیده میشه. الان میبینید که اسم جدید رو داره نشون میده. دفعه قبل تیبل وان بود، الان سیلز رو نشون میده.
تو قسمت بعدی براش مشخص میکنیم که آیا ما میخوایم پیوت تیبلی که ایجاد میکنیم تو یک شیت جدید باشه یا تو همین شیتی که داریم توش کار میکنیم. بهتره که ببریم تو یه شیت جدید که اون خلاصه نویسی هایی که میخوایم انجام بدیم شیت جداگونه داشته باشه. پس همین نیو شیت رو انتخاب میکنم و اوکی میکنم. وقتی که پیوت تیبلمون ساخته میشه یک صفحه کوچیک اینجا ظاهر میشه و کنار فایلمون هم یک پنلی باز میشه به اسم Pivot Table Fields. شما ممکنه اولی که وارد میشین این پیوت تیبلتون رو سمت چپ ببینید، ولی چون من فایل اکسلم رو از سمت راست به چپ تنظیم کردم این رو از همون اول سمت راست میبینم. توی این قسمت پیوت تیبل فیلدز توی این باکس بالا شما هدر یا همون تیترهای جدول رو دارین میبینید. تاریخ، کارمند فروش، منطقه، اینا همه موضوعاتی هستش که توی شیت قبلی این بالا توی هدر ما داشتیم. پس فیلد هایی که تشکیل میشه توی پیوت تیبل از هدر جدولمون انتخاب میشه. توی باکس پایین کالمز یعنی ستون، فیلتر برای ایجاد فیلترها، روز یعنی ردیف و ولیوز هم مقادیری هست که میخوایم بهمون نشون بده. 4 تا محدوده و این 4 تا باکس در واقع کار اصلی رو برای ایجاد پیوت تیبل انجام میده. حالا بیایید برگردیم به مثالمون. فرض کنید که ما میخوایم یکی از کارمندانمون مثلا آقای احمدی بدونیم که در کل چقدر فروش داشته. پس توی فیلدها میگردیم و کارمند فروش رو پیدا میکنیم. اولین چیزی که همیشه میخوایم ایجاد کنیم معمولاً درگش میکنیم، میکشیمش و میندازیمش داخل روز یعنی ردیف هامون که اینجا برای ما ردیف ها رو ایجاد کنه. الان میبینید که اون جدول به این بزرگی کل کارمندان فروش رو برای ما خلاصه کرد. یعنی ما این تعداد کارمند فروش رو داریم. اگر برگردم به این شیت 1 میبینید که توی کارمند فروش خب اسامی زیادی نوشته شده، ولی در واقع اینها کلا همین 4 نفر بودن. ولی خب فعالیت ها توی مناطق مختلف بوده، تاریخ های مختلف بوده، بنابراین شیت بزرگی بوده. خب اول میخوایم بدونیم که جمع فروش هر کدوم از اینها چقدر بوده. پس دوباره توی قسمت فیلد میزان فروش رو پیدا میکنیم. این دفعه چون مقدارش رو میخوایم بدونیم پس توی قسمت values باید بکشیم. میزان فروش رو درگ میکنیم، میکشیم، داخل values که میاد یه خط سبز رنگی دیده میشه، رها میکنیم. جلوش داره میزان کل فروش رو به ما نمایش میده. ما با این جدول ها همه اون تنظیمات رو که روی داده های اکسل انجام میدادیم رو میتونیم اعمال کنیم. مثلا این اسامی رو انتخاب کنم، سربرگ هوم و فونتشون رو فونت فارسی انتخاب کنم. یا میزان فروش رو انتخاب کنم، سربرگ هوم، قسمت نامبر، کاما اضافه کنم و اشار رو حذف کنم. خب الان خیلی راحت میتونم بگم که مجموع فروش آقای احمدی 151,760,000 بوده. خب دیدید که من وقتی که روی یکی از این سلول ها بیرون از پیوت تیبل کلیک کردم اون پنل کنار مخفی شد. دوباره اگر روی این جدول کلیک کنم این پیوت تیبل ظاهر میشه. اگر اشتباهی ضربدرش رو زدین و بستین میتونید رو همین پیوت تیبلتون راست کلیک کنید، آخرین گزینه نوشته شو فیلد لیست و این لیستمون مجدد باز میشه. خب همونطور که میبینید زمانی که من میزان فروش رو اینجا قرار دادم این به طور خودکار مجموع رو حساب کرد، یعنی تمام اسمهای آقای احمدی رو پیدا کرد، میزان فروش ایشون رو جمع کرد و اینجا در مجموع داره به ما عدد رو نشون میده و اسم این ستون رو هم خودش گذاشته سام آف میزان فروش. من خیلی راحت میتونم اینجا کلیک کنم و اسم دلخواه رو بهش بدم، مثلا بنویسم جمع فروش یا حالا sum of sales، هر چیزی که دوست دارم میتونم بهش بدم. یک روش دیگه برای تغییر این اسم اینه که روش دبل کلیک کنم و اون اسم مورد نظر رو اینجا وارد بکنم. custom names
اینجا میتونم دوباره بنویسم جمع فروش. خب همونطوری که میدونید زمانی که ما جدول اضافه میکنیم یه سربرگ اضافه میشه. برای پیوت تیبل هم همینطوره. زمانی که پیوت تیبل اضافه میکنیم 2 تا سربرگ جدید اضافه میشه. پیوت تیبل آنالایز و دیزاین. اگر تو قسمت پیوت تیبل آنالایز بیایم مجدد میبینیم که ما به پیوت تیبلمون میتونیم اسم بدیم. خودش به طور خودکار اسمش رو اینجا وارد میکنه. همین که اسم دلخواه رو میتونیم وارد کنیم. پیوت سیلز. پس هم برای جداول اکسلمون هم برای پیوت تیبلامون میتونیم اسم تعیین کنیم. نکته بعدی اینه که ما این اسم ستون رو با روش سوم اینجا هم میتونیم وارد بکنیم. یعنی اون جمع فروش رو هم اینجا هم میتونیم تایپ کنیم. sum of sales مینویسم، اینتر میزنم و میبینیم که مجدد اسم این ستون تغییر کرد. خب بیاین حالا سوال رو یک جور دیگه مطرح کنیم. میخوایم بدونیم آقای احمدی چند درصد کل فروش رو داشتن. یعنی مقدارش رو نمیخوایم بدونیم، درصدش رو میخوایم بدونیم. پس همینجا میتونیم راست کلیک کنیم. یه گزینه هست به اسم show value as. اینجا گزینه‌های مختلفی رو میتونید ببینید. یعنی این مقداری که الان بر اساس جمع فروش به ما نشون داده میتونه درصد همون ستون باشه، درصد جمع کل باشه، درصد کل ردیف ها باشه. گزینه‌های مختلف رو میتونید ببینید. من میتونم الان درصد از کل رو انتخاب بکنم، یعنی دومین گزینه. و در این حالت به ما بر اساس درصد داره نشون میده. مثلا آقای احمدی 24% بودن، خانم کمالی 28%. و همون اتفاقات سورت و فیلتر که توی ویدیو قبلی داشتیم اینجا هم میتونیم انجام بدیم. یعنی من میتونم اینجا دوباره راست کلیک کنم، گزینه سورت رو پیدا کنم و از کوچیک به بزرگ smallest to largest یا از بزرگ به کوچیک مرتب کنم largest to smallest. الان میدونم که خانم کمالی بیشترین درصد رو داشته. اگه هم درصد رو لازم دارم و هم جمع فروش رو، یک بار دیگه میزان فروش رو درگ میکنم، اینجا قرارش میدم و الان میزان فروش رو هم اینجا میبینم که خانم کمالی الان بیشترینه دیگه، 174,840,000 و 28%. اینجا هم باز من میتونم مجدد اسمش رو اصلاح کنم. اینم دیگه باید اصلاح بشه، به جای سام میتونیم درصد بذاریم. اگر که بخواید یکی از این اطلاعات رو پاک کنید خیلی راحت کافیه که اون اطلاعات مورد نظر رو دوباره درگ کنید و به سمت بیرون صفحه بکشید. یه علامت ضرب قرمز ظاهر میشه. رها که بکنید اون اطلاعات از جدولتون حذف میشه. حالا سوال رو سخت‌تر کنید. ما میخوایم بدونیم که هر کدوم از این افراد توی مناطق مختلف چقدر فروش داشتن. مثلا جمع فروش آقای احمدی توی منطقه 1 چقدر بوده. پس منطقه رو پیدا میکنیم. حالا بر اساس سلیقه خودمون میتونیم روش‌های مختلفی رو استفاده کنیم. مثلا من منطقه رو میتونم بکشم و داخل ستون رها کنم. حالا به صورت ستونی داره مناطق مختلف رو نشون میده. الان من میتونم ببینم آقای احمدی توی منطقه 1 جمع فروشش چقدر بوده. توی منطقه 2 فروش نداشته و جمع فروشش توی بقیه مناطق رو میتونم مشاهده کنم و خیلی راحت میتونم ببینم که تو چه مناطقی فروش نداشته و بقیه افراد هم به همین شکل. و در انتها هم باز ما یک جمع کل داریم که این جمع مخصوص آقای احمدیه و همینطور افراد دیگه. اینجا هم این پایین باز یک سری مجموع داریم که نوشته گرند توتال. این الان مجموع فروش تو منطقه 1 هستش و اینها مجموع فروش تو مناطق مختلف رو داره نشون میده و اون انتها یک جمع کلی داریم که کل جمع فروشمون هست. اگر به این شکل دوست نداشته باشم نمایش بدم میتونم این منطقه رو درگ کنم و تو همون ردیف رها کنم. در این حالت مناطق میاد و زیر افراد قرار میگیره.
الان میتونم ببینم که آقای احمدی توی منطقه 1 چقدر فروش داشته، منطقه 2 نبوده، منطقه 3، منطقه 4 و بقیه مناطق رو میتونم ببینم که توی هر منطقه چقدر فروش داشته و جمع فروشش هم که این بالا نوشته شده. بقیه افراد هم همینطور. توی این حالت یک علامت منها کنار اسامی ظاهر شده که اگر این منها رو کلیک کنم تبدیل میشه به جمع و این جدول خلاصه میشه به این شکل. اگه نیاز باشه دوباره میتونم بازش کنم. حالا مهمه که من زمانی که این فیلد رو درگ کردم داخل روز، قسمت ردیف، کدوم یکی از این فیلدها بالاتر باشه. الان کارمند فروش اوله و بعد منطقه هست. به خاطر همین کارمند فروش اصلیه و منطقه زیر مجموعه قرار گرفته. اگر منطقه رو درگ کنم و ببرم بالا، میبینم که الان به صورت منطقه‌ای داره جدا میکنه و هر منطقه رو که باز کنم میبینم که چه افرادی تو اون منطقه کار کردن. بستگی داره که ما سوالمون چی هست. مثلا ممکنه که ما سوالمون این باشه که در منطقه 2 چه افرادی کار میکنن. خب در اون حالت این مدلی بهتره. من منطقه 2 رو باز میکنم و متوجه میشم که فقط خانم عزیزه و خانم کمالی فروش داشتن تو منطقه 2. ولی اگر که سوال این هستش که آقای مثلا احمدی، آقای نیازی توی کدوم منطقه کار کردن، اون موقع اینجوری راحت تره که اول آقای نیازی رو ببینم و بعد تمام مناطق رو زیر اسم ایشون ببینم. پس بستگی داره که سوال چیه و بر اساس اون ما جدول رو میتونیم تغییر بدیم. حالا فرض کنید که من بخوام بر اساس اون محصولی که فروختن هم یه سری فیلتر ایجاد کنم. یکی از روش‌هاش اینه که اون محصول رو درگ کنم و داخل فیلتر رها کنم. این بالا یه فیلتر اضافه شد و اگر باز کنم محصول رو نشون میده. ما 4 تا محصول متنوع داشتیم. اگر تو شیت 1 برگردم، با توجه به اینکه این جدول خیلی طولانیه، شاید با یک نگاه متوجه نشم که تنوع محصولاتم چقدر هست. ولی وقتی که این فیلتر رو اضافه میکنم الان متوجه میشم که 4 تا محصول متنوع هست. حالا اگر فقط بخوام بدونم که مثلا CD آموزش اکسل پیشرفته چقدر فروش رفته، این رو انتخاب میکنم، اوکی میکنم. الان این قسمت بالا نمایش میده که فیلتر روی چه گزینه اعمال شده و میزان فروش و مناطق مختلف رو هم نشون میده. مثلا ما الان متوجه میشیم که آقای احمدی اکسل پیشرفته رو فقط توی این چند تا منطقه تونستن بفروشن و جمع فروش آقای احمدی که 150 خورده‌ای بود الان شده 54 میلیون. یعنی این 54 میلیون فقط مخصوص CD اکسل پیشرفته هستش. اگر بخوام چند تا محصول رو با هم انتخاب کنم، این تیک رو میتونم بزنم select multiple items که بتونم چند تا آیتم رو با هم انتخاب کنم. یعنی هم اکسل پیشرفته رو انتخاب کنم هم اکسل مقدماتی رو. اوکی میکنم. الان این جمع فروش مخصوص اون 2 تا گزینه هستش که توی فیلتر مشخص کردم. خب این روش دیگه هم هست که میتونم فیلتر اضافه کنم. اجازه بدید این محصول رو درگ کنم به سمت بیرون که حذف بشه. همونطور که گفتیم 2 تا سرورق داریم، Pivot Table Analyze و Design. توی Pivot Table Analyze اگر بیان یک پنلی میبینم به اسم پنل فیلتر. اینجا اولین گزینه Insert Slicer هست که اگر کلیک بکنم تمام فیلدها رو مجدد به من نمایش میده و من میتونم اون فیلدی که میخوام ازش استفاده کنم برای فیلتر اینجا تیک بزنم. دوباره همون محصول رو انتخاب میکنم و اوکی میکنم. یک فیلتر برای ما ظاهر میشه که اسمش اسلایسر هستش و اگر دقت کنید چون روش کلیک هست و این انتخاب هست، این دستگیره های سفید دور تا دورش نشون میده که این انتخابه و خیلی راحت میشه جابجا کنیمش. وقتی این انتخاب هست یک سربرگ مخصوص همین اسلایسر اضافه میشه که اسم سربرگ هم همون اسلایسر هست. مجدد تنظیمات این اسلایسر رو هم توی سربرگ ما میتونیم انجام بدیم. الان با توجه به اینکه من تو مثال قبلی فیلتر رو روشن کرده بودم و اکسل رو فیلتر کرده بودم، تو این اسلایسر هم
اکسل انتخاب هست و این علامت قیف که همون نشانه فیلتر هست اینجا روشنه، زرد روشنه. اگر روش کلیک کنم الان همه اینها رنگی شد، همه محصولات آبی شد و این پیوت تیبلمون هم دیگه از فیلتر خارج شد. اگر دوباره یکی از این گزینه ها رو انتخاب کنیم، الان مثلا فقط CD فتوشاپ انتخاب شده و این دوباره فیلتر شده. این گزینه کناریش همون مولتی سلکت هست که اگر اینو تیک بزنم وقت میتونم چند تا رو با هم انتخاب کنم، ولی اگر این تیک نداشته باشه من فقط یه دونه رو که انتخاب میکنم بقیه از انتخاب در میان. حالا همونطور که گفتم توی سربرگ اسلایسر میتونیم تنظیمات این اسلایسر رو تغییر بدیم. یکی از تنظیماتی که میتونیم انجام بدیم هم مثل پیوت تیبل و هم مثل تیبل اسمش هست که توی این قسمت یک اسم بهش اختصاص داده که اسمشو گذاشته محصول با توجه به اسم همون فیلد که نام مناسبی هستش. توی قسمت اسلایسر استایلز میتونیم از نظر رنگی و ظاهری استایلی که دوست داریم انتخاب بکنیم. تو قسمت باتنز میتونیم تنظیمات دکمهش رو تغییر بدیم. مثلا دکمه ها رو میتونیم یه مقدار پهن‌تر بکنیم که اسمش کامل دیده بشه، یا حتی ارتفاع دکمه ها رو بیشتر کنیم یا کمتر کنیم. حتی تعداد ستون دکمه ها، الان دکمه ها توی یک ستون قرار گرفتن، ما میتونیم مثلا بگیم دکمه ها توی 2 تا ستون قرار بگیرن. الان میبینیم که 2 ستون ایجاد شده و دوباره میتونیم سایزشون رو بزرگتر کنیم که کامل اسمشون پیدا بشه. حتی میتونیم 3 تا ستون بذاریم یا 4 تا ستون که اینا توی یه ردیف دیده بشه. اگر به این شکل انجام بدیم و این رو میتونیم از این ور کوچیکش کنیم. خب و حالا من میتونم بیام و این قسمت ردیف خالی اضافه کنم و این اسلایسر رو این بالا قرار بدم. حالا رو هر کدوم از اینها که کلیک میکنیم جدول رو اگر نگاه کنید فیلتر اعمال میشه. میتونیم هم زرد بزنیم که فیلتر خارج بشه. خب مجدد روی پیوت تیبل هم کلیک میکنم، برمیگردم به زبانه پیوت تیبل آنالایز. تو قسمت فیلتر بودیم دیگه، اسلایسر رو اضافه کردیم. گزینه بعدی اینسرت تایملاین هستش که وقتی کلیک میکنیم توی قسمت فیلد ها اگر تاریخ داشته باشیم به همون نشون میده، ولی ممکنه که تاریخ فارسی اگر تایپ کنید پیدا نکنه. من توی جدولی که تایپ کرده بودم تاریخ‌های میلادی وارد کردم. حالا اگر اینو تیک بزنم اوکی کنم یک تایملاین برای ما اضافه میشه، یک خط زمانی که مجدد با اضافه شدن یک تایملاین یه سربرگ اضافه میشه به اسم سربرگ تایملاین. دوباره توی اولین گزینه اسمش رو میتونیم ببینیم که خودش اسم تاریخ رو انتخاب کرده که اسم معقولی هست و توی قسمت تایملاین استایلز میتونیم استایلش رو تغییر بدیم. دوباره اگه من اینو باز کنم استایل های مختلفی میبینیم که حالا میتونیم همه رو با یک سبک رنگی کار بکنیم یا رنگ‌های مختلف بر اساس سلیقه خودمون. مجدد توی این قسمت سایزش رو میتونیم تغییر بدیم که باز از طریق این دستگیره ها هم میتونیم سایزش رو بزرگ و کوچیک کنیم. توی قسمت شو چند تا گزینه هست که میتونیم تیکش رو برداریم تا یک سری از المان‌های این تایملاین نمایش داده نشه. مثلا فرض کنید که اسکرول بار داره که اگر این تیکش رو بردارم، این اجازه بدید یه بار دیگه فعال کنم، ما یک اسکرول بار این پایین داریم که میتونیم درگش کنیم و ماه‌های مختلف رو ببینیم. حالا اگر این تیکش رو بردارم به جای اون اسکرول بار فقط 2 تا فلش دیده میشه که ما میتونیم باهاش این تایملاین رو حرکت بدیم. یا مثلا یک تایم لیبل اینجا هست که اگر که من تیکش رو بردارم این قسمت اون تایم لیبلمون برداشته میشه. اگر تیکش رو فعال کنم اینجا میتونیم ببینیمش دوباره که مثلا بر اساس سال فقط سال رو نشون بده. ما توی جدولمون فقط 2025 رو کشیدیم، اگر سالهای دیگه بود اینجا به همون نشون میداد. فقط فصل ها رو نشون بده یا فقط ماه ها رو یا حتی بر اساس روز، که وقتی بر اساس روز بخواد نشون بده دیگه این خیلی طولانی میشه چون همه روزها و همه ماه ها هست. من مثلا میذارم روی ماه.
حالا الان محصول هیچ فیلتری نداره، یعنی همه محصولات نمایش داده میشه. ما میخوایم بر اساس تاریخ فیلتر کنیم. فرض کنید که مثلا میایم ماه ژانویه رو انتخاب میکنیم. الان این جمع فروش فقط برای ژانویه هستش. مثلا میبینیم که آقای نیازی اصلا فروشی نداشته، خانم احمدی، خانم عزیزی و خانم کمالی هستن. یا مثلا ماه بعدی رو که انتخاب بکنیم، این دفعه میبینیم که آقای نیازی هست ولی خانم کمالی نیست. پس این فیلتر بر اساس زمانه که اسمش رو گذاشته تایملاین. حالا اینجا اگر نگاه کنید هدر رو تیکش رو بردارم، تاریخ برداشته میشه که خب خوبه که باشه، چون این ضربدر هم اینجا برداشته میشه دیگه. من با زدن این ضربدر فیلتر رو برمیدارم. و این سلکشن لیبل که اینجا وقتی که یک ماه رو کلیک میکنم مثلا نشون میده ژانویه 2025. اگر اینو تیکش رو بردارم اون هم دیگه اینجا دیده نمیشه. این هم میشه بحث فیلترهای پیوت تیبل. دوباره روی پیوت تیبل هم کلیک میکنم. زمانی که مثلا روی تایملاین هستم دیگه هم پیوت تیبل میاد بیرون و من فقط سربرگ تایملاین رو میبینم. یا روی اسلایسر کلیک میکنم فقط سربرگ اسلایسر رو میبینم. ولی وقتی که روی پیوت تیبل هم کلیک میکنم دیگه سربرگ های پیوت تیبل رو میبینم. پیوت تیبل آنالایز و دیزاین. خب اگر بیام توی سربرگ دیزاین که مربوط به پیوت تیبل هست، مجدد توی پیوت تیبل استایل میتونم استایل این جدول رو تغییر بدم که باز همونطور که گفتم اگر میخواستیم همشون یک رنگ باشه میتونستیم در واقع رنگ های یکسان انتخاب کنیم. اگر بخوایم متفاوت باشه میتونیم حالا تنظیمات مورد نظرمون رو انتخاب کنیم. توی قسمت پیوت تیبل آپشنز یک سری دوباره گزینه ها هست که میتونیم اینا رو تیک بزنیم یا تیکشون رو برداریم و ببینیم که به چه صورت هست. اولین رو هدر اگه تیکش رو بردارم ببینید ما یک سری ردیف های اصلی داریم، یک سری ردیف های زیر مجموعه. زیر مجموعه الان مناطق هست. اجازه بدید این تایملاین رو بیاریم این ورتر و این ضربدرش رو بزنیم که همه مناطق رو بتونیم ببینیم برای همه اشخاص. خب مجدد میام توی دیزاین. اگر رو هدر رو تیکش رو بردارم ببینید که این افراد دیگه متمایز نیستن، ولی وقتی که رو هدر رو میزنم تیکش رو میزنم این افراد الان متمایز میشه رنگشون که ما بتونیم ببینیم که مثلا این مناطق زیر مجموعه این کارمند فروش هست. در مورد کالم هدر اگر تیکش رو بردارم این اسم ستونها دیگه متمایز نیست. حالا باز برای اینکه بهتر دیده بشه اجازه بدید که ما اینو یه ذره جابجاش کنیم و حالا اینجا این مناطق رو بیاریم توی ستون. خب برگردیم به دیزاین. ببینید الان تیکش برداشته شده و این مناطق 1 2 و این بالا هیچ رنگی نداره، ولی اگه من این تیک رو بزنم میبینیم که الان اسم ستونامون متفاوت هستش. اگر تیک رو بندد روز رو بزنم ردیف هامون یکی در میون متمایز میشه. حالا توی بعضی از استایل ها ممکنه فقط با خط متمایز بشه، توی بعضی از استایل ها به رنگ های متفاوت. مثلا الان اینجا اولی توسی پررنگه و بعدی سفیده، پس تیکش رو بردارم همش یک دست میشه، تیکش رو میذارم یکی در میون میشه. دوباره برای ستون هم همینطوره. بندد کالن ستون ها رو یکی در میون رنگش رو متفاوت میکنه. خب حالا من این منطقه رو برمیگردونم سر جاش. قسمت بعدی توی لیاوت یه سری آپشن هستش. مثلا قسمت اول گفته که اجازه بدید ما این تیک این استایل مثلا این رو اضافه کنیم. خب اینجا گفته که بلنک روز. ببینید ما الان آقای احمدی رو داریم، مناطق رو زیرش داریم، بعد آقای نیازی مناطق زیرشه، اینا به هم چسبیده. میگه اولین گزینه میگه insert blank line after each item. بعد از هر آیتم یک ردیف خالی اضافه کنه. اگر این تیک رو بزنم ببینید که الان اینجا یه ردیف خالی اضافه شد، اینجا همینطور تا آخر. حتی اگر این منها رو کلیک کنم و اینا جمع بشه این باز ردیف خالی رو میبینیم. و میتونیم دومین گزینه رو بزنیم remove blank که این خط خالی ریموو بشه، برداشته بشه.
قسمت بعدی ریپورت لیاوت هستش. باز یه سری گزینه اینجا هستش. یک بار دوباره اینها رو باز کنم. خب قسمت اول show in compact form همین حالتیه که الان ما داریم میبینیم، یعنی الان به حالت فشرده و کامپکت داریم میبینیم. قسمت بعدی نوشته show in outline form، یعنی حالت outline و یک حالت ساختاری. اگر این رو بزنم به چه حالت اتفاق میفته؟ این مناطق دیگه زیر آقای احمدی نوشته نشده و اون حالت فشرده نیستش، یک ساختار جداگونه داره هر کدوم. و سومی شو این تابیولار فرم که حالت جدول داشته باشه. اگر اینو بزنم به شکل جدول داره نشون داده میشه، یعنی آقای احمدی بعد مناطق یک اومده توی ستون بعدی و مثل یک جدول نشون داده میشه. که اگر نگاه کنید گزینه بعدیش repeat all item labels هست. مثلا این گزینه زمانی که تو حالت کامپکت فرم باشه کار نمیکنه. این گزینه فقط تو همین حالتی که حالت جدولی هست کار میکنه. اگر بزنم یعنی داره میگه که اون آقای احمدی رو هی تکرار کنم توی اون ردیف هایی که هستش. do not repeat هم که یعنی تکرار نکنه. از نظر سلیقه‌ای من خودم حالت کامپکت رو بیشتر دوست دارم، ولی این کاملا به شما بستگی داره که کدوم حالت رو بیشتر دوست دارید که ازش استفاده کنید. قسمت بعدی گرند توتال یا جمع کلی رو بهمون نشون بده یا نشون نده. باز برای اینکه اینو بهتر متوجه بشیم من منطقه رو دوباره برمیگردونم توی ستون‌ها. خب الان نگاه کنید، اولی میگه که گرند توتال ستون و ردیف و جفتش رو خاموش کنم. خب اجازه بدید من یکم این رو زوم آوت کنم که بتونیم کل مناطق رو با هم ببینیم. اگر نگاه کنید الان هر کدوم از این ستون‌ها یک جمعی زیرش نوشته شده که این نشون میده جمع فروش اون منطقه هستش و این انتها جمع فروش اون شخص رو نشون میده. این مثلا اولین کارمند و الی آخر. این اسمش هست گرند توتال یا جمع کلی. اینم دوباره گرند توتال یا جمع کلی. خب من دوباره تو دیزاین کلیک میکنم و گرند توتال رو باز میکنم. اولین گزینه میگه هم ردیف و هم ستون رو خاموش کنم. من که کلیک میکنم الان میبینید که هم برای ردیف هامون در واقع خاموش شده و هم برای ستون هامون. اگر دوباره روش کلیک کنم دیزاین گرند توتال، دومی میگه هم برای ردیف هم برای ستون روشن بشه که همون حالتی که اول بود. بعدی میگه فقط برای ردیف ها روشن بشه. وقتی که اینا کلیک میکنیم این آخر اضافه میشه، یعنی کل این ردیف با هم جمع میشه و جمعش تو گرند توتال نوشته میشه که این مخصوص آقای احمدی هستش. و بعدی هم میگه که فقط برای ستون ها روشن بشه، یعنی این پایین اضافه میشه اینجا دیگه برداشته میشه که این فقط جمع مناطق رو نشون میده. یعنی ما الان نمیدونیم که آقای احمدی در کل چقدر فروش داشته، ولی میدونیم که منطقه یک جمعاً فروشش چقدر بوده. پس به نظر من اگر که اطلاعات دقیق تر میخوایم برای هر دو روشن باشه بهتره. الان هم جمع مناطق رو دوده بدونه میدونیم و هم جمع افراد رو و کلا جمع نهایی فروش رو هم این پایین میتونیم ببینیم. اینم بحث گرند توتال و یک گزینه هم هست ساب توتال که باز برای که این مورد توضیح بدم مجدد این رو درگ میکنم این طرف. توی این حالت بهتر نمایش داده میشه. سربرگ دیزاین ساب توتال اولی میگه do not show ساب توتال، یعنی جمع کلی آقای احمدی رو نشون نده اینجا یا جمع کلی آقای نیازی رو نشون نده. پس من اگر بزنم الان میبینید که اینجا دیگه هیچ جمع کلی ما نمیبینیم، فقط یعنی زمانی که بسته باشن میبینیم عددشون رو. خب ولی زمانی که باز میکنیم که میشه ساب توتال یا جمع زیر مجموعه ها دیگه دیده نمیشه و فقط جمع کلی دیده میشه. چرا؟ چون گفتیم نشون نده. دومی میگه show all subtotals at bottom of group، زیر گروه ها نشون بده. الان میبینیم که زیر گروه ها هیچ چیزی نیست، ولی اگر این حالت رو بزنم میبینیم که آقای احمدی زیر مجموعش میاد، بعد زیر گروه دوباره مینویسه جمع آقای احمدی توتال یعنی جمع دیگه، جمع آقای احمدی اینجا مینویسه. دوباره آقای نیازی زیر مجموعش میاد، یه دونه این زیر اضافه شد. و حالت سومش هم همون حالتی که اول بود، همه
ساب توتال ها رو بالا نشون بده که اینجا هست. باز از نظر سلیقه‌ای من این رو بیشتر میپسندم، ولی بستگی داره که نظر شما چجوری باشه و دوست دارید که چجوری باهاش کار کنید. خب پس میبینید که با دراگ کردن خیلی راحت میتونید اطلاعات مختلفی رو ببینید. مثلا من میتونم جمع فروش رو بردارم، منطقه رو بردارم، تعداد فروش رو بیارم و اینجا جمع تعداد فروش رو ببینم که برای آقای احمدی چقدر بوده. کلا 192 محصول آقای احمدی فروخته. خب من مجدد میتونم اسم این رو اصلاح کنم، بنویسم مجموع تعداد فروش. یا اگر نمیخوام جمع باشه، مثلا میخوام بدونم بیشترین تعداد فروش آقای احمدی چقدر بوده، مثلا تو منطقه یک فرض کنیم که 10 تا بوده، تو منطقه دو 20 تا بوده، میخوام بدونم تو کدوم منطقه بیشترین فروش رو داشته. اول روش راست کلیک میکنم و توی Summarize Value By اینجا میبینید که سام هست، یعنی خودش اتومات سام رو انتخاب کرده و جمع زده. من میتونم ماکسیموم رو انتخاب کنم. حالا میگرده و بیشترین تعداد فروش رو نشون میده. الان بیشترین تعداد فروش برای آقای احمدی 19 بوده. اگر برام منطقه هم مهمه، منطقه رو هم یه بار دیگه اضافه میکنم و الان میتونم به این حالت ببینم که توی منطقه یک ماکسیموم فروش آقای احمدی 18 بوده. ممکنه چند تا فروش توی منطقه یک داشته، مثلا اکسل مقدماتی داشته، فتوشاپ مقدماتی داشته، ولی بیشترین فروشش 18 بوده. ولی الان من نمیدونم که این مال کدوم محصول بوده. اگر محصول رو هم میخوام میتونم دوباره محصول رو هم زیر مجموعش اضافه کنم. الان به هم نشون میده که تو منطقه یک اکسل پیشرفته و اکسل مقدماتی بوده، ولی ماکسیموم برای اکسل پیشرفته بوده. یا توی منطقه 3 فقط اکسل بوده، اکسل مقدماتی بوده. ماکسیمومش هم ببینید که 19 بوده. توی منطقه 7 بوده برای اکسل مقدماتی. به این صورت ما میتونیم خلاصه اطلاعات رو پیدا کنیم، یعنی از اون جدول پیچیده شلوغ گمراه کننده خیلی راحت با درگ کردن اطلاعات رو به این شکل میتونیم پیدا کنیم و به سوالها خیلی راحت جواب بدیم. خب حالا اجازه بدید این اضافی ها رو من بردارم و الان میدونم که ماکسیموم تعداد فروش رو داریم. یک بار دیگه برمیگردم به پیوت تیبل. توی این سرور ما راجع به فیلترها صحبت کردیم. یک کوچولو راجع به نمودارها هم صحبت کنیم. توی قسمت تولز پیوت چارت رو میبینید که اگر کلیک بکنیم میگه بر اساس این دیتا و این جدولی که الان ایجاد کردید چه مدل نموداری میخواید ترسیم کنید. مثلا نمودار دایره‌ای یا نمودار ستونی، فرقی نداره، بر اساس اون نیازمون یکی از این نمودارها رو انتخاب میکنیم. و الان نشون میده که در واقع مثلا آقای احمدی این رنگ هستش، خانم نیازی این رنگ هست. الان این نمودار رو من اگر اطلاعات رو تغییر بدم، مثلا فرض کنید که اگر منطقه رو هم اضافه کنم، اینجا میبینید که نمودار بروز میشه، یا محصول رو اضافه کنم نمودار بروز میشه. همونطور که میبینید زمانی که نمودار رو اضافه میکنیم و سرورهای مربوط به نمودار هم اضافه میشه. دیزاین که مربوط به طراحی نمودارمون هستش که باز توی این استایل های آماده ما میتونیم اون استایل مورد نظرمون رو انتخاب بکنیم یا مثلا رنگش رو تغییر بدیم. یا توی قسمت فرمت میتونیم هر کدوم از اینها رو انتخاب کنیم، یکیشون رو، و از این فرمت ها استفاده بکنیم. تو ویدیوهای بعدی در مورد ایجاد نمودار کامل صحبت خواهیم کرد. این نمودار بر اساس پیوت تیبلمون ساخته شده، کاملا متصل به پیوت تیبلمون و هر تغییری که توی جدول اعمال میکنیم اینجا به صورت اتوماتیک تغییر اعمال میشه. اما ریزه‌کاری های نمودار بمونه برای جلسه که فقط در مورد نمودارها صحبت میکنیم. اما ایجاد کردن نمودار دیدید که به این حالت هستش. خب پس این نمودار رو اجازه بدید پاکش کنم. یه نمودار ستونی هم اضافه کنم. پیوت چارت
به این شکل. اوکی. خب اگر من مثلا فیلتر CD آموزشی اکسل پیشرفته رو بزنم، الان این فقط داره میزان فروش اون محصول رو نشون میده. هر فیلتری که اعمال بکنم میبینید که این خودکار آپدیت میشه. اینم از نمودار ستونیمون. تو سربرگ پیوت تیبل آنالایز یه دو سه تا گزینه کاربردی دیگه هستش که خدمتتون بگم. یکی بحث این پیوت تیبل فیلدزمون بود که گفتم اگر زبدرش رو زدین و اشتباهی پاک شد میتونید از طریق راست کلیک و شو لیست ظاهرش کنید. روش دیگه اینه که اینجا فیلد لیست رو داریم که اگر این رو کلیک بکنید مجدد ظاهر میشه. موضوع دیگه ای که داریم اینه که توی این قسمت، تو قسمت شو سربرگ پیوت تیبل آنالایز، پنل شو، قسمت باتنز رو میبینید که این منفی و مثبت ها رو به همون نشون بده یا نشون نده که من میتونم خاموش کنم یا مجدد روشن کنم. و گزینه آخرم فیلد هدره که این سربرگ اینجا رو به همون نشون بده یا مخفی کنه. نکته پایانی رو اگه بخوام بهتون بگم، من برمیگردم روی جدول 1، روی شیت 1 و یه گزینه اینجا اضافه میکنم. فرض کنید که شماره موبایل. میدونید که توی جدول‌های آماده اکسل زمانی که ما ستون اضافه میکنیم یا ردیف اضافه میکنیم خودکار اضافه میشه به جدولمون و استایل جدول رو میگیره و دیگه لازم نیست ما دستی رنگ و ظاهر اون ستون رو مشابه بقیه ستون ها کنیم. حالا اینجا شماره ها رو وارد میکنیم. بعد از اینکه این اطلاعات رو وارد کردم میام شیت 2 و میام پیوت تیبل آنالایز توی قسمت ریفرش آل رو میزنم. میبینید که اون فیلد مورد نظر اینجا اضافه شد. حالا یادتونه گفتم سعی کنید که حتما تبدیلش کنید به تیبل. مزیتش همینه، یعنی وقتی که تیبل باشه شما با زدن یه دکمه ریفرش خیلی راحت اینجا اون فیلدتون اضافه میشه. ولی اگه تیبل نباشه و اون یک محدوده معمولی باشه، در اون حالت بعد از اینکه دیتای مورد نظرتون رو وارد کردین اینجا به جای ریفرش چنج دیتا سورس رو انتخاب میکنید، دوباره چنج دیتا سورس رو میزنید، برمیگرده به اون شیتتون و اون جدولتون و اینجا ببینید محدوده رو انتخاب کرده. مثلا فرض کنید شما H رو هم اضافه کردید، باید اینجا بیاین و H رو هم بهش اضافه کنید تا اون محدوده جدید انتخاب بشه. ولی در این حالت که تیبل هست خب خیلی راحت با زدن ریفرش اون گزینه مورد نظر ما اضافه شد. خب پس ما توی این ویدیو یاد گرفتیم که اطلاعاتمون رو فقط با چند تا کلیک و با چند تا درگ اند دراپ کردن بتونیم خلاصه کنیم و تمام اون پرسش هایی که در مورد داده ها داریم به راحتی جواب بدیم. فقط کافیه که از دیتامون یه پیوت تیبل ایجاد کنیم و با درگ کردن اون فیلد مورد نظر توی قسمت رو، یعنی ردیفمون، یا توی قسمت ستون ها و مقادیر مورد نظر توی قسمت ولیوز اطلاعاتمون رو پیدا کنیم. امیدوارم که این ویدیو براتون مفید باشه و خسته نشده باشین. ممنون میشم که ویدیو رو لایک کنید و اگر تا حالا کانالمون رو سابسکرایب نکردین ممنون میشم که سابسکرایب کنید. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار.